در این قسمت تایم دستگاه بیلر RS98 را با هم مرور میکنیم و همچنین نحوه اصلاح تایم. دوستان این قسمت خیلی مهم و کاربردی هست و میبایست این حتما جز چکلیست روزانه قرار بدید که باعث میشه طول عمر دستگاه به شدت افزایش پیدا کنه. تایم یعنی هماهنگی بین قسمت‌های اصلی پیستون، چنگک‌ها و سوزن‌ها. تایم توی این دستگاه خیلی مهمه، چرا که رعایت نکردن به این قسمت باعث صدمه جدی به دستگاه میشه. پس شما حتما باید روزانه تایم دستگاه را چک کنید و از قسمت‌های اصلی دستگاه و هماهنگی اونها خیالتون راحت باشه. الان میخوایم نحوه چک کردن تایم دستگاه و در نهایت اصلاح تایم رو بهتون آموزش بدیم. اولین نکته این هست که خورشیدی رو آزاد کنید تا سوزن ها توی تایمتون قرار بگیره و بتونید سه تا قسمت اصلی پیستون، چنگک و سوزن رو همزمان چک کنید که آیا تایم هست یا نه. برای چک کردن تایم خدمتتون گفتم اولین مرحله‌ای که هست آزاد کردن خورشیدیه، چرا که ما میخوایم سوزن هم تو این قسمت چک کنیم و اطمینان پیدا کنیم که تایم هست. خورشیدیه به سمت جلو میچرخونیم تا جایی که شیار کمان خورشیدی داخل این پولی قرار بگیره. اینجا ضامن از جلوی اهرم استوب آزاد شد. من یک بار دیگه این کار انجام میدم. وقتی که خورشیدی تو جایگاه خودش هست، اهرم استوپ گره زن جلوی ضامن سوزن ها هست و اجازه نمیده سوزن توی تایم قرار بگیره. پس لازم داریم که کمان خورشیدی آزاد کنیم که اهرم استوب از جلوی این قطعه آزاد بشه. مرحله بعدی برای چک کردن تایم بعد از آزاد کردن خورشیدی چرخاندن فلای ویل به سمت جلو یا تراکتور هست. فلای ویل سمت جلو میچرخونیم تا جایی که مرکز بازوی لنگر با لبه یو گیره ایمنی موازی بشه. به این صورت مرکز بازوی لنگر با لبه یو همراستا قرار بگیره. اینجا میشه جایگاه بازوی لنگر و به اصطلاح پیستون و بر اساس این شاخص باید تایم های دیگر را چک کنیم مثل چنگک ها و سوزن. بعد از چرخاندن فلای ویل و قرار دادن موقعیت بازوی لنگر روی لبه گیره ایمنی میایم از این قسمت پیستون رو چک میکنیم که مطمئن بشیم روی تایم قرار گرفته. ما علاوه بر بازوی لنگر روی پیستون یه دونه پرچ قرار دادیم. پرچ پیستون رو حتما باید چک کنیم. اینجا دو تا شیار داریم که مربوط به حرکت چنگک ها هست. این شیار سمت جلوی دستگاه هست و این شیار سمت عقب دستگاه هست. این پرچ روی پیستون حتما باید وسط شیار عقبی قرار بگیره. بعد از اینکه بازوی لنگر رو روبروی یو گیره ایمنی تنظیم کردیم، به این پرچ هم دقت میکنیم که وسط این شیار قرار بگیره. اینجا جایگاه پیستون تثبیت شده هست و تایم چنگک ها و سوزن بر مبنای موقعیت قرارگیری پیستون چک میشه. بعد از اینکه مطمئن شدیم پیستون روی جایگاه خودش و به اصطلاح تایم قرار گرفته، میایم تایم چنگک چپ رو چک میکنیم. تایم چنگک چپ به این صورت هست که لبه میلنگ چنگک چپ میبایست حتما روبروی این فلش قرار بگیره. بعد از چک کردن تایم چنگک چپ میایم سراغ چنگک راست و تایم این هم چک میکنیم. تایم این به این صورت هست که میلنگ
چنگک راست باید حتما افقی باشه، سمت بیرون دستگاه، سمت چرخ کوچک دستگاه. به این شکل افقی قرار میگیره. دوستان اینجا ممکنه شما تایم کنید و اون گام چرخ زنجیر اجازه نده به شما که شما اینا دقیقاً افقی قرار بدید. اگه یه مقدار مثلا هولوش 1 سانتی متر بالا یا پایین باشه مشکل ایجاد نمیکنه، ولی در نهایت باید افقی باشه سمت چرخ کوچک دستگاه. بعد از چک کردن تایم چنگک ها میایم سراغ تایم سوزن ها. خب بعد از اینکه مطمئن شدیم پیستون توی جایگاه خودش هست، سوزن ها رو چک میکنیم. نوک سوزن ها توی این مرحله باید با کف این شیارها برابر باشه از نظر ارتفاع بالا پایین. یه نکته دیگه هم که خدمتتون بگم، برای اینکه مطمئن باشید کارتون درست داره انجام میشه، پیستون در نزدیکی فاصله 3 یا 4 سانتی با سوزن هست. اینجا چه اتفاقی میفته؟ وقتی که پیستون به سمت عقب دستگاه حرکت میکنه، سوزن ها از داخل این شیارهای پیستون میان بالا و این باعث میشه که سوزن با یه محافظ و یه ایمنی فوق‌العاده بالایی بتونه کارشو انجام بده. چرا که اگر به غیر از این باشه، سوزن میتونه با علوفه برخورد کنه و باعث خم شدن و آسیب دیدگی به قسمت‌های مختلف دستگاه و حتی گره زن‌ها بشه. نکته دیگه ای که توی چک کردن تایم سوزن ها مهم هست اینه که سوزن حتما باید تو حالت رفت باشه، یعنی برای فرایند گره زدن آماده شده باشه. میتونه سوزن تو حالت برگشت باشه. پس ما اینو چجوری متوجه بشیم؟ این تسمه بازوی سیبک باید حتما اینو چک کنید که زاویه سمت عقب دستگاه باشه. این اگر اینجا باشه یعنی سوزن در حالت برگشته و عملا دستگاه شما از تایم خارج شده، یا هر کجا دیگه میتونه باشه. پس شما به خاطر اینکه مطمئن باشید تایم دستگاهتون درست هست، بعد از اینکه نوک سوزن ها را گفتیم با لبه شیار برابر باشه، اینجا هم میتونید چک کنید که زاویه این سمت عقب دستگاه و حالا تو همین حالت قرار گرفته باشه. تا اینجا نحوه چک کردن تایم دستگاه رو با هم مرور کردیم. 3 قسمت اصلی: پیستون، چنگک ها و سوزن ها. این 3 قسمت حتما باید تو اون شاخص هایی که بهتون نشون دادم باشن. در غیر این صورت تایم دستگاه اشکال داره و حتما شما باید دستگاه رو تایم کنید بعد باهاش کار کنید. الان میخوام نحوه اصلاح تایم رو بهتون آموزش بدم. جهت آموزش ما دستگاه رو از تایم خارج کردیم، اما در واقعیت عوامل متعددی باعث میشه که دستگاه از تایم خارج بشه. مهمترین قسمت اون شل بودن زنجیرها هست که همونطور بهتون که گفتم زنجیرها حتما باید به موقع ریگلاژ بشن و محکم بشن. بیشترین عامل به هم خوردن تایم از این زنجیرها اتفاق میفته و یا احیانا شما این دنده را به صورت دستی اگه باز کنید قطعا تایم بین پیستون و سوزن به هم میخوره. همینطور که بهتون گفتم الان پیستون تو جایگاه خودش قرار داره، اما دوستان سوزن الان توی اون جایگاهی که ما تعریف کردیم و یا نوک سوزن که باید لبه شیارها باشه نیست. پس این دستگاه الان تایم نیست و ممکنه این قطعه یا خود سوزن ها هر کجایی باشن به غیر از اون جایگاهی که ما تعریف کردیم. الان میخوایم سوزن و پیستون رو با هم تایم کنیم. اولین قسمتی که باید انجام بدیم باز کردن این چرخ دنده هست. توسط یه آچار 19 دنده رو باز میکنیم. چرخ دنده دوقلو باز میکنیم. سوزن ها رو با دست میکشیم عقب. سوزن ها رو سمت عقب میکشیم با دست تا جایی که نوک سوزن
با لبه شیارای پایین برابر بشه. اینجا یه نکته اضافه کنم، گاهن پیش میاد که سوزن تو جایگاهی باشه که کمان خورشیدی آزاد شده و افتاده پایین. ما حتما برای اینکه بخوایم سوزن رو بکشیم عقب، این شیار باید داخل این پولی قرار بگیره تا به ما این اجازه رو بده که سوزن رو بتونیم دستی بکشیم عقب. حالا که سوزن ها رو تو موقعیت خودش قرار دادیم و به این نکته هم توجه کردیم که این بازو حتما باید سمت عقب دستگاه باشه و سوزن در حالت رفت برای گره زدن هست، اینجا یه نکته دیگه وجود داره. شما اینجا یه دونه چرخنده بزرگ دارید که این از یه طرف هرز میچرخه و از یک طرف استوب داره که این استوب حتما باید بیاد بچسبه به این بوش اهرم استوب. این نکته خیلی مهمه. ببینید دوستان، این الان استوب شده ولی از یه طرف این میتونه چرخنده هرز بچرخه. پس شما قبل از این که بخواید این دنده رو جا بزنید حتما باید مطمئن بشید این پله روی این بوش قرار گرفته و چسبیده شده. وقتی که توی این نقطه قرار گرفت و پیستون هم توی جایگاه خودش بود، چرخنده دوقلو رو به آرامی مونتاژ میکنید. بازم اینجا یه نکته بهتون بگم، موقعی که میخواید این دنده رو جا بزنید به هیچ وجه این چرخنده و این چرخنده مخروط نباید جابجا بشه. وقتی که اطمینان داریم که پیستون و بازوی لنگر توی جایگاه خودش هست، همه اینا به هم متصلن، پس این باید ثابت باشه. اینم مجدد چک میکنیم چسبیده باشه به استوب. دنده رو به آرومی جا میزنیم. اینجا ممکنه این دنده ها روبروی این دنده مخروط قرار نگیرن، شاید مجبور باشید شما اینا باز کنید، در بیارید و جایش رو تغییر بدید و دوباره مونتاژ کنید. این دنده رو میچرخونیم که توی بهترین حالت دنده های مخروط و دوقلو روبرو هم قرار نگیرن. باز چک میکنیم که پله به استوب چسبیده باشه، پیستون هم توی جایگاه خودش هست. پیچ مربوط به چرخنده رو میبندیم. بعد از این مرحله دوستان حتما یه دور شما میچرخونید، مجدد خورشیدی آزاد میکنید و چک میکنید که تایم توی جایگاه خودش هست. خب دوستان بهتون تبریک میگم، تا اینجا نحوه اصلاح تایم پیستون با سوزنها رو یاد گرفتید. برای اینکه مطمئن بشید کاری که انجام دادید درست هست، طبق آیتم قبلی مجدد تایم رو چک میکنید و اطمینان پیدا میکنید که کار درست انجام شده. جهت آموزش بهتر نحوه تایم کردن دستگاه، ما این دستگاه را از تایم خارج کردیم، تمامی زنجیرهای دستگاه را باز کردیم، زنجیر سر گیربکس، زنجیر چنگک چپ، زنجیر چنگک راست و چرخنده مربوط به تایم سوزنها. برای تایم کردن ابتدا من مراحل ترتیب تایم رو به شما توضیح میدم. دوستان ممکنه که توی دستگاه شما فقط یکی از زنجیرها شل شده باشه و تایم یکی از چنگک ها به هم خورده باشه، یا احیانا زنجیر جلو شل شده باشه و همزمان هم تایم چنگک و هم تایم سوزن ها به هم میخوره. به خاطر همین مسئله ما همه رو باز کردیم. مراحل ترتیب این شما باید رعایت کنید. حتما اول زنجیر سر گیربکس رو باید مونتاژ کنید، ریگلاژش کنید، بعد بیاید تو قسمت چنگک ها و سوزن ها. قبل از اینکه به اینجا برسید، زنجیر سر گیربکس که مونتاژ کردید حتما پیستون رو تو
جایگاه خودش و به اصطلاح توی تایم قرار میدید. قبل از اینکه زنجیر رو مونتاژ کنید چنگک چپ روی موقعیت خودش قرار میگیره، سوزن ها روی موقعیت خودش قرار میگیره، بعد زنجیرها مونتاژ میشه و در نهایت چرخ دنده ها. الان تمامی این مراحل رو با هم انجام میدیم. گفتیم اولین قسمتی که باید زنجیرش مونتاژ بشه زنجیر اصلی انتقال دور هست که انتقال دور از طریق این شفت به قسمت های چنگک و سوزن ها منتقل شده. دوستان من این چرخ زنجیر هرزگرد و پیچش رو شل کردم و تا آخر میکشمش عقب که مزاحم کارم نباشه. زنجیر از قسمت روی این عبور میدم. زنجیر رو تنظیم میکنم که قفل زنجیر رو بتونم از قسمت بالا مونتاژ کنم. روکش قفل زنجیر رو قرار میدیم. قفل زنجیر رو مونتاژ میکنیم. اینجا چیزی که مهم هست باید مطمئن بشید حتما این روکش زنجیر تو جایگاه خودش قرار گرفته. با 2 تا ضربه چک میکنید که مطمئن باشید این از جایگاه خودش در نمیره. الان زنجیر رو مونتاژ کردیم. خب این زنجیر شل هست، مطمئنا به این شکل تایم رد میکنه. روی چرخ زنجیر هرزگرد یه دونه میل پیچ قرار داره و با 2 تا مهره این میل پیچ رو باید بکشیم سمت زنجیر. با آچار 17 مهره این قسمت رو محکم میکنیم. زنجیر رو چک میکنیم 2 تا 5 میلیمتر بیشتر لقی نداشته باشه. اینجا با آچار 24 پیچ اصلی چرخ زنجیر هرزگرد زنجیر گیری بوکس رو محکم میکنیم. اولین مرحله مونتاژ زنجیر گیری بوکس بود که اینو انجام دادیم. مرحله بعد فلای ویل سمت جلو به سمت تراکتور میچرخونیم تا جایی که مرکز بازوی لنگر با لبه یو ایمنی برابر باشه. به اصطلاح پیستون الان تو جایگاه خودش قرار گرفته. تو قسمت قبلی هم نحوه قرار دادن پیستون رو گفتیم که یه پرچم روی پیستون هست که حتما باید وسط شیار عقبی باشه. پس الان پیستون تو جایگاه خودش هست. ما 2 تا مجهول داریم اینجا، یکی چنگک چپ و یکی سوزن که اینا را به ترتیب رو جایگاه خودشون قرار میدیم و اتصال مربوط به خودشون که حالا یا زنجیر یا چرخ دنده هست مونتاژ میکنیم. بعد میریم سراغ چنگک راست. بعد از قرار دادن پیستون توی جایگاه خودش میایم سراغ چنگک چپ. چنگک چپ توی نقطه الان آزاد هست. دوستان حتما لبه میلنگ چنگک ها روی فلش قرار میدیم و با یه انبار قفلی اونو تو جایگاه خودش فیکس میکنیم.
اینجا حین چرخوندن میلنگ و چنگک چپ حتما باید مراقب باشید که دستتون آسیب نبینه. باید دقت کنید. میلنگ الان روی تایم هست، پس الان زنجیر چنگک چپ رو باید مونتاژ کنیم. این زنجیر مربوط به چنگک چپ هست که من از وسط به 2 نیمه تقسیمش کردم و دنباله زنجیر رو به سمت شفت اصلی قرار میدم. روی چرخ زنجیر عقب مونتاژ میشه. اضافی زنجیر رو میبرم به سمت چرخ زنجیر شفت اصلی و میریم اون طرف تا روی شفت مونتاژش کنیم. قبل از اینکه روی این چرخ زنجیر مونتاژ کنیم یه بازدید مجدد انجام میدیم. چنگک چپ خیالمون راحت هست که روی تایم هست، پیستون هم توی جایگاه خودش هست. به این صورت قفل زنجیر رو عبور میدیم. روکشش رو مونتاژ میکنیم و در نهایت خارش رو مونتاژ میکنیم و مطمئن میشیم که تو جایگاه خودش قرار گرفته. بعد از این کار زنجیرمون مطمئناً شل هست. ریگلاژ اینو یه بار مجدد با هم مرور میکنیم. چرخ زنجیر رو به سمت زنجیر هلش میدیم. با یه آچار 19 ریگلاژ رو یه بار چک میکنیم. مهره اصلی رو محکم میکنیم. مهره بالایی زنجیر سفتون هم محکم میکنیم و تمام. الان چنگک چپ با پیستون طبق اصولی که گفتیم تایم شده و میریم سراغ مرحله بعد. میایم سراغ تایم سوزن. دوستان تو بخش قبلی هم این مورد رو بهتون توضیح دادیم ولی با توجه به اهمیتش یک بار دیگه این کار رو انجام میدیم. بعد از تایم کردن و مونتاژ زنجیر چنگک چپ میایم سراغ تایم سوزن ها. برای این کار خورشیدی آزاد میکنیم تا بتونیم سوزن ها رو تو جایگاه خودش قرار بدیم. نوک سوزن لبه شیارای پایین تنظیم میشه. چرخنده بزرگ رو میچرخونیم تا حتما بچسبه به استوپ. بعد از اینکه مطمئن شدیم تو این وضعیت و همه زاویه‌اش درست هست، مونتاژ چرخنده دوقلو رو انجام میدیم. قبل از مونتاژ باز مجدد پیستون رو چک میکنیم تو جایگاه خودش باشه، سوزن هم تو جایگاه خودش. این دنده رو هر کجا که راحت تر جا میره مونتاژ میکنیم. بعد از مونتاژ چرخنده پیچ مربوطه رو میبندیم، با آچار 19 محکمش میکنیم و در نهایت بعد از تمامی مراحل مجدد همه این تایما رو چک میکنیم. الان میریم سراغ تایم چنگک راست. دوستان موقعیت چنگک راست خاطرتون هست؟
من یک بار دیگه براتون یادآوری میکنم، توی موقعیت خودش قرار میدیم و زنجیر این قسمت هم مونتاژ میکنیم. میلنگ چنگک راست افقی سمت چرخ کوچک قرار میگیره. الان به این شکل تایم هست. من با استفاده از این آچار میلنگ رو ثابت نگه داشتم. بعد از این مرحله میریم سراغ مونتاژ زنجیر. برای مونتاژ زنجیر چنگک راست باز این زنجیرم به 2 قسمت تقسیم میکنم. اضافه زنجیر رو میدم سمت چپ. مرکز زنجیر رو روی این قسمت قرار میدم که اونجا به راحتی بتونم قفل زنجیر رو مونتاژ کنم. زنجیر رو از زیر قسمت چرخ زنجیر هرزگرد عبور میدیم. زنجیر رو میاریم روی چرخ زنجیر عقب. قفل زنجیر رو عبور میدیم. روکش زنجیر رو مونتاژ میکنیم. و مطمئن میشیم که خار قفل زنجیر جا هست. بعد از اطمینان از موقعیت درست چنگک چپ و چنگک راست زنجیر رو مونتاژ کردیم. الان میخوایم زنجیر سفکن چنگک راست را ریگلاژش کنیم. زنجیر سفکن مربوط به چنگک راست با مهره پایینی چرخ زنجیر هرزگرد رو میکشیم روی زنجیر و چک میکنیم زنجیر رو. به حد کافی سفت شده. الان بیش از 5 میلیمتر لقی نداره و شل نیست و در نهایت پیچ 20 مربوط به چرخ زنجیر رو محکم میکنیم و تمام. یه بخش خیلی جذاب و مهم ما با هم دیگه یاد گرفتیم. مطمئنم این بخش خیلی به کارتون میاد چون خیلی کاربردیه. بعد از اصلاح تایم حتما یه دور مرور کنید تایم ها را طبق چیزایی که بهتون گفتیم. مطمئن باشید که کاری که انجام دادید درست هست و بعدش با خیال راحت توی زمین با دستگاهتون کار کنید.